دانشکده موسیقی به تدریج رشته‌های خودش رو مصوب می‌گرفت. ما الان متوجه شده بودیم که تمام برنامه‌ریزی‌های ما برای دوره‌های لیسانس یا کارشناسی و متعاقباً کارشناسی ارشد برای رشته‌های نوازندگی موسیقی ایرانی و موسیقی جهانی و موسیقی نظامی و همینطور آهنگسازی در کارشناسی و در کارشناسی ارشد نوازندگی موسیقی ایرانی، نوازندگی موسیقی جهانی، آهنگسازی و موزیکولوژی که تا همین اواخر دیگه من این برنامه رو بردم و تصویبش گرفته بودم تا پیش از اینی که به افتخار بازنشستگی نائل بشم به اون برنامه انجام شد. بنیان همه رشته‌های ما و در رشته‌های دیگه هم همینطور بر مبانیه. شما تو هر رشته‌ای وارد میشید مبانی فونداسیونه، زیر ساخته. با این عزم مهمترین تدریس من شد مبانی موسیقی و چون این زیر ساخت پایگاه خیلی خیلی غنی قویه، هم فونداسیونی هم استراکچری در اینا تولید میکرد، میگفتم خب لااقل اینا هم بیس خوبی پیدا هم بدنه خوبی پیدا میکنن. حالا اگر هم چیزایی در این راه نگرفتن خیلی صدمه بهشون نخواهد خورد، این ساختمان محکمی خواهد شد. خیلی سرمایه گذاری کردم روی این موضوع و سالیان سال روش کار کردم. منتج شد به یک روش نوینی که اساسا این روش به هیچ وجه در خارج از ایران یا در ایران سابقه نداشته. این همون کتابی است که به نام مبانی اجرای موسیقی چاپ شده توسط دانشگاه هنر و یک روش نوین رو پیشنهاد داده. دانشگاه هنر در پارالل بازگشایی دانشکده موسیقیش نیازمند به این بود به عنوان یک مرکز آموزش آزاد که خیلی هم توسعه‌ای نداشت به اون صورت، به عنوان یک مرکزی که بتواند راستین ترین پیام در آموزش‌های آزاد رو مطرح بکنه باید تشکیل میشد. نه تنها ما بلکه قرار شد همه یه همچین کلاس‌هایی رو راه‌اندازی کنیم، پس هم عکاسی هم نقاشی هم موسیقی هم به غیره همه کلاس‌های آزاد داشته باشن. بنیانش رو گذاشتیم به نام آموزش‌های آزاد دانشکده موسیقی دانشگاه هنر. حالا این آموزش‌های آزاد یعنی هر کسی میتوانست از در بیاد تو و تعلیم ببینه. منتها تعلیم رو تحت کنترل و نظام فکری دانشگاهی میدید. به هر حال ما 15-16 سال موندیم. بعدم آمد دانشگاه در دورانی که خیلی پافشاری میکردن روی بعضی از چیزها و من جمله پافشاری کردن که این آموزش اصلا اینجا برای چی باید بشه، جا نداریم ببندیمش. خب اون بسته نشد، ما آمدیم یه جای دیگه بیرون پیدا کردیم. حالا به موازاتمون بایستی میرفتیم رشته‌های دیگه‌مون رو میگرفتیم. آقای مهندس انوار سراغ ما اومد و به ما خبر اینو داد که آموزش‌های تکنولوژیک رو باید در کشور راه اندازی کنیم و فهمیدیم هر کدوممون چیکار باید بکنیم و دوره‌های کاردانی رو یا آموزش‌های تکنولوژیک رو به چه دلیل اصلا داریم راه میندازیم. برنامه‌ها تو سالیان برنامه‌ریزی شد و خوشبختانه
همه این برنامه ها مصوب شد، نه تنها در رشته موسیقی، در رشته های دیگر هم، و بسیار کمک کننده بود به اینی که بتونه دانشگاه جامعه علمی کاربردی توسعه نه حتما دولتی آموزش موسیقی بلکه به صورت انتفاعی رو هم انجام برسونه و این اتفاق افتاد و الان ما آموزش های انتفاعی قضیه رو داریم در جاهای مختلف کشورمون، حتی نه تنها در تهران. این هم اتفاق خیلی خیلی مهم و بزرگ توی این سالهایی بود که ازش عبور کردیم. بعد از تأسیس دانشکده موسیقی، توسعه این موضوع در شهرستان‌ها هم جزء برنامه‌های من بود. خب من نامش دادم به همه رؤسای دانشگاه‌های سراسر کشور و تذکر دادم بهشون که وقتی شما دانشکده هنر و معماری یا معماری و هنر دارید، در دانشکده هنرتون به طور طبیعی فقط نقاشی یا هر چیز دیگه نباید باشه، موسیقی هم مصوبه داره و مصوبهش مال همین مملکته، بنابراین شما میتونید پیاده‌اش کنید. خب اقدام نمیام، 1 سال 2 سال 3 سال، تا اینکه یه روزی چون من مسیرم در تعطیلات اندکی که دارم همیشه در شماله و اونجا پایگاهی دارم که اغلب کارهای اساسی اونجا اتفاق میفته انجام میدم، فرمون کجش کردم رفتم تو دانشگاه گیلان. این اصلا ناراحت شدم که چرا این نامه رو اصلا جواب حتی نمیدن. رفتم صاف تو دفتر آقای رئیس دانشگاه گیلان و فوری با من جلسه گذاشت. گفتم توضیح دادم که چرا شهرستانی های شما میان اونجا، اینا میرن تو خوابگاه ها، اینا افسرده میشن، اینا مشکل پیدا میکنن، چرا شما منطقه خودتون رو نمیخواین جذب کنید، چرا نمیخواین حوزه گیلان رو و اطرافش رو اینجا جذب کنید، چرا حتما باید پاشن بیان تهران. بدون اینکه رئیس دانشگاه بداند من پروتکل نوشتم باش. گفتم نگران نباشید، رئیس دانشگاه رو من حتما راضیش میکنم، شما نگرانشون نباشید. اومدم گفتم یه همچین اتفاق افتاده، حتما یه چیزی برای شما میاد که من دیگه نمیتونستم اونجا اونا امضا نکنم، هم از طرف خودم هم از طرف شما همه امضا رو انداختم اونجا و این پروتکل نوشته شده. این خیلی حادثه بزرگیه. اونا راضی شدن، واقعا گروه موسیقی را بندازن اینجا. گفتم بله، چون میدونید هر کدوم از این شهرستان ها تحت فشارهای خاص خودشون بودن همشون و طبیعتا حاضر نبودن که خودشون رو به عذاب بندازن به خاطر راه اندازی موسیقی و گروه راه اندازی شد و کم سازهای دیگه خریدن و جای دیگه گرفتن و همینطور رشته های دیگه ای رو دارن راه اندازی میکنن و اونجا برپا شده. از من دعوت کردن که من عضو گروه هنر شورای عالی برنامه‌ریزی بشم. وقتی گسترش دانشگاه‌ها می‌خواست مطرح بشه، همیشه تو اون شورا اول می‌آوردن، بخش مربوط به هنریش رو در اون شورا بررسی می‌کردن. حالا اگه شاخه موسیقی هم چیزی داشت، بنده اونجا اظهار نظری می‌کردم. فصلنامه هنر از من دعوت کردن که به مقالاتی که دریافت می‌کنن رسیدگی کنم و اون هم تا زمانی که فصلنامه هنر بود بنده در اون شورا بودم. بنیاد ایران شناسی از من دعوت کردن و هیئت علمی بودم، یعنی در روی سن می‌نشستیم و سخنرانان که صحبت می‌کردن مسائل اگه پیش می‌آمد مطرح می‌کردیم و به نوعی حل فصل می‌شد. یکی از کارهای مهمی که باز باید پی می‌گرفتیم این بود که واژگان ما واژگان اغلب غربی بوده. این نیازمند به این بود که شورایی در فرهنگستان هنر باشه. من به اتفاق دوستان دیگری در اونجا هم حضور داشتم و عضو این فرهنگستان بودم. جشنواره فارابی در بخش موسیقی مقالاتی که می اومد مشکلاتی داشتن و نیازمند به این بودن که بنده کمک به اینها بکنم. بله، من اونجا هم رفتم و اونجا هم بهشون کمک کردم، به عنوان عضو اون گروه همکاری کردم باهاش. اندیشه‌های موسیقایی
در حقیقت مجموعه مقالات منن شدن یک کتاب، چون اینقدر اینا پراکنده بودن که در دسترس هیچ کس قرار نداشت. پذیرفتیم که اینو بریم در قالب یک کتاب ارائه بدیم با عنوان اندیشه های موسیقایی. تعریف علم در بررسی های خودش به من اطلاع دادن که من میتونم جایزه از اونا دریافت بکنم. من از اینا پرسیدم به چه دلیل بعدش من جایزه دریافت کنم. گفتن ما کارکرده های شما رو در زمینه های آموزش و روش نوینی که ارائه کردید و اینکه این روش الان تو این سالات در این توسعه و این عملکرد و این نفوذ و اینا قرار گرفته و منو ناخبر و ناآگاه و اینا کشوندن اونجا و به من گفتن که این جایزه رو بگیرید.